بزن بریم با هم دیگه دمیه سیر و نرگسی شیرازی، این غذای 3 سوته اقتصادی و خیلی خوشمزه رو درست کنیم. برای پخت این غذای اصیل و خوشمزه شیرازی اول از همه یه پیمانه عدس داریم که از 2 ساعت قبل خیس کردم. عدس رو همراه یه لیوان آب میذاریم تا کاملا بپزه. عدس رو بذاریم بپزه. تا عدس بپزه اینجا یه دونه پیاز داریم که نگینی خوردش میکنیم. غذاهای شیرازی همیشه خوشمزه و پرطرفدار هستن. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این غذای عالی و خوشمزه رو درستش کنین. هم آسونه هم فوق العاده خوشمزه. پیازتون رو نگینی ریز خوردش میکنین. داخل یه قابلمه دیگه روغن میریزیم و پیازامون رو صاف میکنیم. این غذا فوق العاده خوشمزه هستش و خیلی هم راحت تهیه میشه. پس بهتون پیشنهاد میکنم این غذای فوق العاده آسون و خوشمزه رو داخل منزل خودتون به راحتی درستش کنید. اجازه میدم پیازام یکم تفت بخوره و نرم بشه. تا پیازامون سرخ بشه اینجا من یه دونه زردک دارم یا هویج ایرانی یا به اصطلاح شیرازی‌ها بهش نرگسی میگن که به این شکل. من نرگسی رو پوست کندم و به برش‌های دلخواه برشش میزنم. شما میتونید اگر نرگسی نداشتین یا زردک نداشتین از هویج هم استفاده کنید. به هر روشی که دوست دارین نرگسی رو خوردش میکنین. خب من به این صورت به صورت باریک نرگسیامو خوردش کردم. شما میتونید حتی ریزتر یا درشتر هم برش بزنید. بعد از اینکه پیازمون یکم تفت خورد زردک یا اگه زردک نداشتین هویج خرد شده رو به همراه نمک، فلفل و زردچوبه اضافه کنین و با هم دیگه تفتشون بدین. تا زردک همراه پیازی تفت بخوره اینجا سیر تازه داریم که همراه با بوته و برگاش کاملا ریز خوردش میکنیم. این غذای عالی و خوشمزه رو شما میتونید همراه گوشت یا مرغ سرو کنید. من امروز میخوام به تنهایی سروش کنم چون به تنهایی هم یه دمی خوشمزه و لذیذه. اگه خواستین از گوشت استفاده کنید تیکه های گوشتتون رو همراه پیاز، نمک، فلفل و زردچوبه بپزین و بعد از اینکه گوشتتون پخت گوشت رو از داخل آبگوشت در بیارید. آبگوشت رو صاف کنید و به مواد برنجتون اضافه کنید تا هم مقوی تر و هم خوشمزه تر بشه. سیر تازمون که 2 تا بوته بود رو به این ریزی خوردش کردیم. بعد از اینکه زردک و پیاز تفت خوردن حالا سیر رو اضافه میکنیم و همراه باقی موادمون یه تفت بهش میدیم. سیر رو همراه باقی مواد یه تفت بدین. اینجا 2 تا قاشق شوید خشک هم اضافه میکنم. شما اگه دوست داشته باشین میتونید از شوید تازه هم استفاده کنید. یه تفت به شوید و سیر میدیم. بعد از اینکه شوید و سیر یه تفت خورد اینجا میایم عدسی که از قبل پخته بودیم رو به همراه 2 پیمانه برنج به غذامون اضافه میکنیم. هم بزنید تا مواد با هم دیگه یه دست بشه. بهتره از برنج ایرانی استفاده کنید که عطر و بوی خیلی عالی به غذاتون بده. به میزان کافی آب بریزین و حتما یادتون باشه بعد از ریختن آب وقتی غذاتون به جوش اومد حتما بچشید. اگه نمکش کم بود نمک بهش اضافه کنید. سعی کنید زیاد داخل غذاتون آب نریزین به خاطر اینکه زردک خودش آب داره و عدس هم پخته و فقط ما اینجا میخوام برنجمون یکم بپزه. همینقدر که روی برنجتون رو آب بگیره کافیه. در ظرف رو بذارین اجازه بدین به جوش بیاد و بعد حرارت رو کم کنین و اجازه بدین حدود 30 دقیقه غذاتون بپزه. وقتی که آب برنج جوش اومد حرارت رو کم کنید و اجازه بدین تا آب برنج کاملا کشیده بشه.
زمانی که آب برنج به این صورت کشیده شد دمکنی بذارین و اجازه بدین برنجتون حدود 30 دقیقه تا 35 دقیقه بپزه. دمکنی با حرارت کم به مدت 30 تا 35 دقیقه. اینم از دمی نرگسی و سیر شیرازیمون، یه غذای خیلی فوق‌العاده و خوشمزه و خوش عطر بود. بهتون پیشنهاد میکنم این دمی فوق‌العاده خوشمزه رو درستش کنین. لایک و سابسکرایب به کانال فراموشتون نشه. حتما این دمی فوق‌العاده آسون و خوشمزه رو درستش کنین. این غذای محلی شیرازی هم لذیذ و خوشبوه و خیلی هم زود و راحت آماده میشه.